عمو شما با من قهرین نه؟ قسم میخورم من عمدن همچین کارایی نکردم. من هیچ اشتباهی نکردم. به حرفم اعتماد کنی. بس کردم برای کاری که انجام شده فایده نداره. دیدی؟ شما با من قهرین. اگه قهر نبودید بهم میگفتین آره من به حرفت اعتماد دارم. عمو قسم میخورم من کاری نکردم. من عمدن کاری نکردم. من چرا بخوام؟ بابا این اینجا چی کار میکنه؟ دخترم سمین من اومده بودم با عمو حرف بزنم. تو چی کار کردی؟ از اینجا برو بهت گفتم. بابا بهش بگین از اینجا بره. سمین یه سر آرومتر دخترم. نه خیر